و ویبیو سایت هسته، ویبسایت را بر ما نشان میده. مور اکشنز که هسته، از اینجا میتونیم ویجیتار منیج کنیم، منیو را منیج کنیم، کامنت ها را تورن آن و آف کنیم و از اینجا هم learn more about getting started ایره کلیک کنین، باز میفهمین که چی هسته. درباره خود اینمی وردپرس معلومات میدم. این سایت هلت استاتیوس که هسته، گفتم پیشتر یا نگفتم، وضعیت یا سطح ویبسایت ما را معلومات شه بر ما میده، اینفارمیشن شه که وقتی که ویبسایت در تهدید باشه یا کسی اگر بخواه را هک کنه یا خود ویبسایت بعضی پلاگین ها یا بعضی تیمز ها کدام کود مخرب اگر داشته باشه، میتونه در این بخش ممکن برای شما یک اطلاع بده، یک پیام برای شما بده، یا کدام مشکل در بک‌اند ویبسایت بود یا در دیتابیس بود، اینجا شما را اطلاع میدهد. این بخش کویک درافت است. در بخش کویک درافت اگر شما عجله داشته باشین به خاطر نوشتن یک مقاله در ویبسایتتون، شما بدون از اینکه به بخش پست برین و یک اد نیو بگیرین و بعضی گپ‌های دیگه ایش کلیک کنین، دفعتا میتونین اینجا نوشته کنین تاپیک نام تاپیک شما، تاپیک نیم و اینجا هم کانتنت شه. اینجا هم معلومات اونم و موضوعی که اینجا میخواین نوشته کنین. سیو درافت کنین، این در بخش درافت سیو میشه. من یک دفعه سیو درافت کنم، ببینین اینجا your recent drafts. هر وقت که من بخوایم اینمی تاپیک زود پیدا کنم و او را از از کار کنم و پابلش کنم، یعنی پخش کنم، میتونم پس اینم اینجا که داشبورد است، اینجا در پایین است، تاپیک نیم بالا ازی کلیک کنم، در بخش پست میره. ببینین در بخش پست ما را چی کرد؟ ریدایرکت کرد. خب این دراگ باکسز هیر است، اینا رو میتونیم اینجا بیاریم، اینجا خالی بود و ایره هم اینجا بیاریم. خب این اکتیویتی است، آخرین اکتیویتی ها را بر ما نشان میده. آخرین پستی که پابلش شده بود از طرف خود وردپرس است که به نام هلو ورلد است. هلو ورلد میفهمین چی است؟ برنامه نویسا باید هلو ورلد را بفهمن. این رسین کامنتس است که از طرف خود وردپرس به شکل اتومات با ویبسایت ما اضافه میشن. اینجا وردپرس ایونتس است و نیوز که این واقعات یا هنمو کجا رفت، این کجا گم میشه، گم شد. بالا را کلیک کنم، اینم اینجا. ای چرا پود شد، این پایین رفت. ببینین از طریق اینی بطنا میتونین میره پایین و بالا ببرین و از طریق این بطن هم میره نشان بدین. یعنی اگر من کلیک کنم مثل ازی هسته که من اینمی سفر مینیمایز کنم، این پنهان میشه. اینجا بخش نیوز و خبر و بعضی گپای که مربوط وردپرس میشه اینجا معلومات میده. اینجا introducing learn وردپرس است که به یک صفحه یا به یک ویبسایت شما را راهنمایی میکنه. و اینجا میتپس است، وردکمپس است، نیوز است. اینجا لینک های متفاوت اینجا قرار داره. اگر میخواین بیشتر در مورد وردپرس بدانین حتما نیوزایش تعقیب کنین و میتپس هم یک دفعه بررسی کنین. ما هیچ کدام از این چک نکردیم ما چون که نمیخوایم ازی بیشتر در بخش وردپرس یاد بگیرم. من میقدر که میفهمم فکر میکنم کافی است. خب